جناب آقای امیرعباس هویدا نخست وزیر محبوب دست به دست هم دادید تا توانستیم سال موفق‌تر و بهتری را بگذرانیم. جای آن است که نظری هم به روزهای سخت و دشوار و تاریک گذشته بیفکنیم تا بدانیم کجا بودیم، کجا هستیم، کجا می‌رویم. طبعاً با تنگناهای نیز درگیر شد. جناب آقای دادستان ناراحت نشید. من دارم از خودم دفاع میکنم و این دفاع رو اجازه بدید با کمال شهامت بکنم و اگر با کمال شهامت و صداقت دفاع نکنم خیال میکنم وظیفه‌مو انجام ندادم. 25% کروپ ما شماست امروز درآمد داره و این کروپ به دردتون میخوره. شما چطور میتونید وارد بشید در دنیا؟ امسال باید عرض کنم که واقعاً برای اولین بار گله‌مندم که چنین بودجه‌ای رو تقدیم مجلس شورای ملی کردم و در لابلای این بودجه به جز کمبود ماهی و چند جاده استانی و چند مسئله کوچک طنین این بودجه رو از طرف دوستان اقلیت نشنیدم. صحبت از کمبودهای کردیم که خود من قبل از همه اعتراف به این کمبودها میکنم. اگر خدای نکرده نخست وزیری از این گروه اقلیتم جای من بود، اونها هم چنین کمبودایی رو نمیتونستن از بین ببرن. مملکتی است در حال تحرک، مملکتی است در حال پیشرفت، مملکتی است که با سرعت پیش میره. کمبوداش هم هست، خواهد بود و مسلماً سعیمونم بر این میباشد که این کمبودا رو از بین ببریم. از لحاظ بین المللی امروز شاهنشاهمون یه پلی رو بین کشورهای صنعتی و کشورهای در حال توسعه انداختن که راه حلی براش پیدا کنن. این ایران امروز، ایران 10 سال پیش 15 سال پیش نیست. پس چرا؟ و اینجاست که من ایراد میگیرم، اینجاست که من گله میکنم. من استدعا کردم روزی که این لایحه رو تقدیم کردم که اقلاً بخونید این لایحه رو، اقلاً لابلای ورقای این لایحه ببینید سیاست‌ها چیست، ببینید دولت چه پیشنهاداتی میکنه از هر لحاظ و واقعاً مال رو یاری کنید، برای خاطری که مسلماً نه وطن پرستی نه اطلاعات در انحصار ما تنها نیست و چه بسا با همکاری و با هم فکری شما بتوانیم راهمون رو بهتر هموار کنیم. شما در مملکتی زندگی میکنید، ما در مملکتی زندگی میکنیم که هر دقیقش یک تحول عظیمی رو میبینه. اون روزی که ما بودجه رو تدوین کرده بودیم مذاکرات اخیر نفت تهران نبود. در موقعی که بودجه تدوین شد مذاکرات شرکت‌های نفتی در کویت به نتیجه رسید، لایحه تقدیمتون کردیم. همین موقع که شما راجع به این بودجه صحبت می‌کردید مذاکرات نفت در تهران درآمد ما رو از نفت 2 برابر کرد و مسلماً انتظار نداشتید که من این لایحه رو پس بگیرم، لایحه جدیدی رو تقدیم بکنم. امروز خدمتتون عرض میکنم ما اجباراً باید به فکر یه سیاست‌های جدیدی بیفتیم که تا به حال به فکر اون نبودیم. یعنی باید قبول بکنیم که ایران کشوری است امروز بین کشورهای مهم دنیا که از هر لحاظ سیاستش بایستی با مقامش هماهنگ باشه. خود جناب عالی درباره
استفاده دولت از کمک‌های بانکی می‌کردید. خودتون از تورم صحبت فرمودید. بایستی انتظار داشتم که حداقل این نکته رو قبول می‌کردید که دولت در فکر این کارم هست. بلکه که بنده عرض کنم که در جهان تنها کشوری که توانست جلوی سیر ترقی نامعقول قیمت‌ها رو بگیره ایران بود، پس از فرمایشاتی که شاهنشاه در موقع افتتاح مجلسین فرمودند. و حتی میتوانم این نوید رو به شما بگم که در عرض این 2 ماه قیمت‌ها سیر نزولی رو شروع کردن، ولی هنوز راضی نیستیم و باز هم داریم با تمام قوامون می جنگیم که گران فروشی رو از بین ببریم. مسلماً گرانی یک مسئله است که بیشتر وارداتی است در کشورمون. و ضمناً برای اطلاع جناب عالی ما دیگر از کمک‌های بانک مرکزی استفاده نخواهیم کرد و می توانیم از بودجه خودمون این بودجه رو به نتیجه برسانیم. بنده سوال میکنم از جناب عالی، بین تمام کشورهای دنیا در این 10 سال امکان پیشرفت داشتن، اسم یک کشوری ببرید که توانسته با این سرعت پیش بره. نداریم. ما از یک امکانات مالی مهمی، از یک وضع بین المللی و بالاخص از یک رهبری داهیانه‌ای برخوردار داریم. این عوامل با هم توانست مملکت ما رو از یک نقطه ضعفی به یک نقطه قدرتی برسونه. امروز باید قبول بکنیم و اینجاست که بنده ایراد میگیرم، باید قبول بکنیم که ما اگر در تمام قسمت‌های اقتصادیمون با سرعت پیش رفتیم و توانستیم از لحاظ اقتصاد کشوری در ردیف 15 کشور بزرگ دنیا باشیم، آیا از لحاظ فکری آماده این کار هستیم یا نه؟ اینجا بود که من علاقه داشتم مجلس شورای ملی چه اقلیت چه اکثریت ما رو یاری بکنه که چی کار بکنیم که از لحاظ فکریم ما بتوانیم در ردیف 15 کشور بزرگ دنیا قرار بگیریم. این مسلماً کمکی بود که به ما میکردید و میدیدیم که با هم این برنامه ها رو چطور تدوین بکنیم. راجع به ساختمان صحبت فرمودید. من اینو از این موقعیت میخوام استفاده کنم چند نکته راجع به ساختمان عرض کنم. ببینید، سیاست دولت در این قسمت روشن بود. عرض کردیم، امروز هم اینجا میگویم، این سیاست هم دنبال میکنیم. استفاده از یک مسکن مناسب برای هر خانواده ایرانی. این سیاستی است که دولت در مد نظر داشته و دنبال میکنه. و در این چند سال اقداماتی شده. هرچند که جناب عالی میفرمایید تورم ساختمان یک تورم ملیحی است، ولی خب ملاحتش هم یه حدی داره. اگر بگذارید که خیلی ملیح بشه، اون وقت اون بخش‌های دیگر اقتصادتون در اشکال خواهد بود، تنگناهاتون بیشتر میشه. اگر ما امروز از لحاظ سیمان، از لحاظ آهن، از لحاظ مسائل ساختمانی کمبود داریم، چرا کمبود داریم؟ برای این نیست که ساختمان نبوده، برای اینه که ما ساختمانمون بیش از اون حدی بود که در یک اقتصاد متعارف باید قبول بکنیم. اشکالمون اینجا بوده. قبول میکنم مجبور شدیم در برابر این تنگنا یک تصمیماتی بگیریم. تصمیم چی گرفتیم؟
گفتیم که یا در برابر کمبود سیمان، اونایی که میخوان آپارتمان سازی بزرگ بکنن از خارج سیمانشون رو بیارن خودشون وارد کنن، یا اینکه دولت میگوید تا 300 متر خانه مسکن براش سیمان میده و اجازه ساختمانش میده برای سال 52. مسلماً در سال 53 با گشایشی که پیدا خواهیم کرد این مقررات هم تغییر پیدا خواهد کرد، ولی 300 متر مربع کم نیست. 300 متر مربع اونهایی که خارج بودن میدونن آپارتمان ها 48 متر و 78 متر هستن، پس کم نیست. و از طرف دیگر این اشکالات در تهران بود نه در استانها. سعیم بود که در استانها یک امکانات بیشتری بدیم، برای خاطری که از طرف دیگر توسعه این شهر تهران خودتون میدونید به جایی داره میرسه که من اینجا اعلام خطر میکنم اگر این توسعه اینطور ادامه پیدا کنه، بالمعال جیره بندی آب، جیره بندی برق و تمام این مسائل و مسائل اجتماعی که ممکنه در بر داشته باشه گریبانگیر ما خواهد بود. مسائلی هم متاسفانه از گوش کنار آدم میشنوه و من نمیدونم این حرفا چطور در میاد و بالمعال حتما یکی یه حرفی رو در میاره فرداش خودش باور میکنه که اون حرف صحت داره. میگوین که دولت میخواد زمین مردم بگیره، دولت میخواد اگر مردم 2 تا خانه دارن یکیشو بگیره، اگر 2 تا تلفن دارن یک تلفنشو بگیره. این حرفا چه؟ بنده میگم خدمتتون عرض میکنم حداقل استفاده از یک مسکن مناسب برای هر خانواده ایرانی. نگفتم حد اکثر، گفتم حداقل. اگر کسی میتونه 2 تا خونه داشته باشه، 3 تا خونه داشته باشه، ما داریم میریم به طرف اون جامعه مرفهی که میخواهیم که یک روزی هم صاحب خانه در تهران باشه، هم صاحب خانه در استانش باشه، هم صاحب خانه در یلاق باشه. چرا نه؟ ما دنبال اون فکریم، دنبال این نیستیم که مردم رو ناراحت بکنیم. جناب دکتر رئیسی راجع به بهداشت و درمان صحبت کردن. خب خودشون متخصص این کار هستن، یه مقدار ایراداتشون هم لابلای فرمایشاتشون اونطوری که بنده استنباط میکنم به خود اطباست. ولی خب ببینید ما اشکالمون اینه که طبیبی نیست که علاقه داشته باشه از پایتخت بره. اشکال اینجاست هر کسی که کار خودش از پل گذشته، که گذشت از پل، میخواد مقررات برای اون بذاره برای اون کسی که از اون پل نگذشته. خب من خیال میکنم در اینجا کار صحیح اینه که یه عده‌ای بیان جانفشانی بکنن، از هر چیزی که دارند ول کنن، خودشون برن و چی بشن؟ و نمونه بشن. من کاری که میتوانم بکنم اینه که ما شبکه بهداشتیمون رو توسعه بدیم، بیمارستان‌های استانی بزرگتر درست کنیم، امکانات کافی رو به بخش خصوصی اطباء بدیم که برن در خارج، و شبکه بهداشتی و درمانی دولتی هم الان چه توسط وزارت بهداری شیر و خورشید یا جمعیت‌های دیگری ایجاد بکنیم که بیشتر طبیبش میاد از ایران، ایرانی داشته باشیم، بالای سرم قبول میکنم، نباشه از خارج طبیب استخدام خواهم کرد. 2 روز پیش تو یکی از روزنامه‌های صبح خوندم که یک نامه شخصی بود، حالا اسمش هم نبریم، نطقی کرده بود در یک جمعیت اینجا که چرا ایرانیانی که در خارج هستن بر نمیگردن و نمیخوان، و به خصوص اطباء. و جواب یکی دیگه هم جوابشو داده بود که جوابش به نظر من خیلی با احترام بود، میتونست خود تندتر باشه. میگفت که بله نمیان برای خاطری که این محیط براشون مناسب نیست، میان اینجا اینا رو احترام بهشون نمیذارن، برمیگردن به مملکتشون فقیر، جای دیگه غنی هستن. من اگر چنین شخصی باشه اینجوری فکر کنه من ترجیح میدم نیاد.
حتی ایرانی باشه. اون ایرانی به درد ما نمیخوره. بنده عرض کردم ایرانی وظیفه ملی داره برگرده. مملکت رو کی بسازه؟ طبیب از خارج میاد، باید ما براش لابراتوار درست کنیم که اون تحقیقات کنه، باز خودش به لابراتوارش رو درست کنه. با پول این ملت، با پول پدر مادرش رفته درس خونده، وظیفه ملیش، ندای ملیش اینه که برگرده توی مملکت خدمت کنه. بر نمیگرده، اشکی نمیریزیم، ما اشکی نمیریزیم، برای خاطری که خدمت به مملکت وظیفه است، فریضه است. میخواد خارج بمونه، ولی بعدم بگن نه میاد اینجا یه ساله نمیدونم وزیر بهداری نشده. بنده این مقاله رو که میخوندم کدوم کشوری هست که واقعا اینقدر با سرعت مدارج ترقی رو افراد پی بکنه؟ ببینید دیگه. پس چه اصراری که این چیزها رو ما اصلا راجبش صحبت کنیم. و اون وقت جمله که خیلی به من برخورد، گفت بله برای خاطری که یک عقده در برابر فقر کشور خودش و غنی بودن اون کشور. اگر ایرانی در برابر کشور خودش عقده‌ای داره، بهتره که این عقده‌شو یه جای دیگه خورد کنه و همونجا بمونه، ما احتیاج بهش نداریم. ولی در هر صورت ما اطباء لازم رو استخدام خواهیم کرد و خودتونم میدونید آقای دکتر رئیسی که ما سعی کردیم یه راه حل‌های جدیدی پیدا کنیم برای روستاهامون، یه اطبایی رو طوری در مدارس طب برن که اینا این شبکه رو زودتر پر کنن، بلکه تا حدودی مسائل ما حل شده بود. من نمیدونم چطور میشه که همیشه اونهایی که بیشتر به سیستم اداری ما ایراد میگیرن همونایی بودن که در این ادارات بودن، الان برای مدتی خارج از این ادارات هستن و این ایرادات بیشتر از طرف آقایون گرفته میشه. حتی آقای فضائلی هم مدتی تمام فرمایشاتشون اصلا راجع به انقلاب اداری و تنظیم خانواده بود. هممون متخصص انقلاب اداری هستیم. بنده استدعام از الان آقایونی که خارج از دستگاه اداری هستن بنده عرضی نمیتونم بکنم، ولی اونهایی که صاحب نظر هستن خودشون در اون جایی که هستن اون دستگاهشون رو درست کنن. یه روزی دعوت داشتم در جمعیت مدیران ایران، نمیدونم از این جمعیت ها خیلی شده، ما هم گاهی دعوت میکنن که بریم نطق بکنیم یا حرف بزنیم و صحبت که رفتیم اونجا نشستیم دیدیم اینا صحبت کردن، همشون همکاران منن، یا معاون یا وزیر یا مدیر کل، همشون نشستن. بعد نطق کردن، طرف که نطق کردن رئیسشون گفت ما اینجا آماده هستیم که جناب نخست وزیر به شما کمک بکنیم که دستگاه اداری ایران درست کنید. و پاسخ جواب دادم قربانت برم، شما که همتون میبینم تو دستگاه اداری هستید، خودتون درست کنید اونجایی که هستید، اونجای ما رو ول کنید و بذارید ما کارمون رو انجام بدیم. الان اینم اینطور شد. ولی مسلماً فرمایشاتتون در این قسمت باید در مد نظر باشه، باید بتوانیم کاری انجام بدیم که این دستگاه اداری ما بتونه اون خلأ فکری هم اگر موجود باشه از بین بره. ولی وقت میخواد. این یه چیزی نیست که شب بخوابید فردای صبحش انجام بگیرید. خودتون قاضی بودید و حتما قضاوتتون باید صحیح باشه. خودتون دیدید چه اشکالاتی داره. در بین دوستان حزب مردممون یه عده‌شون در بخش خصوصی هستن، خودشون می‌بینن اونجام چه اشکالاتی داره. یه عده‌شون هم چند ماه پیش چند سال پیش در بخش دولتی بود. واقعاً این انقلاب یه انقلاب روحی است، انقلاب فکری است و ما با تمام وسایلمون دنبال میکنیم. ولی به این فکری که ما 4 نفر رو اخراج بکنیم، بیرون بکنیم، راه حل نیست. اون راه حل نیست. راه حل هر انسانی آقای طباطبایی ارزش داره.
اشرف المخلوقات میگیم. هر انسانی ارزش داره. ما باید ببینیم دردش کجاست، اون درد رو حل کنیم که از این انسان استفاده کنیم. این سیاستی است که من بهش اعتقاد دارم.